Afghan rugs are known for their quality and craftsmanship. Rug traders in Afghanistan said China could be a lucrative market for Afghan-made carpets if more businessmen can export the precious hand-woven products to the neighboring country. پیشترم شنیده بودم غیر از شما دیگه کتب چین علاقمند افغانستان تجارت شروع میکنه. ما بسیار خوش شدیم. کاش که امروز نمایش ها ما مردم اشتراک یک چیز نو برده بتانیم، نمایش ها نشان بده بتانیم. خدا کنه که امی زیاد شود نمایشگاه ما مردم دعوت کنه. باز انشالله چیزایی که نو جور کردیم وارا باز نمایش بگذاریم. کاش که امروز رقم چیزا یک شود خوب هستم. Afghan-made carpets have been put on display at several sessions of the China International Import-Expo in recent years to attract clients. However, Afghan business people said they hope more Afghan entrepreneurs could have a presence at the international fair. چینم علاقمندی همه خریداری قالین افغانستان علاقمندی نشان داده و خوشی میکنه و داخل کشور خود ما صادرات اضافه تر گردد. کم 10,000 متر تنها از قالین و گلم ما صادرات در جهان کردیم. البته از ما که است زیادتر تجارت ما در سطح چین البته زیاد کاهش یافته، البته زیاد شده